این شیرینی ناخودچی‌های فوق‌العاده ترد و خوشمزه و خوش عطر و بو رو بدون فرو همزن و بدون چرخ گوشت آماده کردم. داخل تابه به راحتی میتونید برای عیدتون شیرینی درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. پخت این شیرینی یه نکته خیلی کوچیک داره که اگر رعایتش کنی همینقدر ترد و خوشمزه میشه. سلام خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدین. بریم که با هم یه شیرینی فوق‌العاده راحت و خوشمزه درست کنیم. ابتدا 150 گرم روغن جامد رو که به دمای محیط رسیده داخل ظرف میریزیم. من از روغن اصیل استفاده کردم. اگر شما دسترسی نداشتید میتونید از روغن لادن هم استفاده کنید. 150 گرم پودر قند رو به همراه یک قاشق چایخوری پودر هل میریزم داخل ظرف و شروع میکنم به هم زدن در حدی که روغن و پودر قند کاملا با هم مخلوط بشن. اگر که مخلوط کردن روغن و پودر قندتون در ابتدایی مقدار سخت بود، میتونید در حد 10 ثانیه ظرفتون رو روی بخار آب قرار بدید و به محض اینکه موادتون شروع کرد به شل شدن از روی بخار کتری بردارید. به نکاتی که داخل این ویدیو میگم خیلی خوب دقت کنید دوستان تا نتیجه کارتون عالی بشه. اگر که زیرنویس ها مانع دیدن ویدیو میشه، شما میتونید از بالا سمت چپ گزینه CC رو غیر فعال کنید تا راحت تر بتونید ویدیو رو ببینید. 60 گرم آرد سفید و 250 گرم آرد نخود رو میریزم داخل ظرف. من آرد نخود رو از قبل 3 بار از الک حریر رد کردم. اگر الک حریر در دسترستون نبود میتونید از پارچه های حریر استفاده کنید، ولی حتما این کار رو انجام بدید چون اون پوسته های نخود که داخل آرد میمونه به راحتی میتونید جدا کنید و موقع خوردن شیرینی یک شیرینی لطیف و فوق‌العاده عالی رو داشته باشید. این شیرینی رو لازم نیستش که از چرخ گوش رد کنید، فقط کافیه که خوب ورزش بدید. ببینید قلقی که شیرینی نخودچی داره این هستش که شما باید با ورز دادن یه خمیر منسجمی رو داشته باشید و خمیر شما به هیچ عنوان نباید براق باشه. براق بودن خمیر نشون دهنده زیاد بودن روغن هست و این باعث میشه که بعد از پخت شیرینی شما یه حالت سفت و سنگینی داشته باشه. پس دقت کنید که خمیرتون باید یه مقدار ماساژ داده بشه تا حالت منسجمی پیدا کنه و زمانی که شما ماساژ میدید خمیر رو با روغن، همونطور که گفتم باید خمیرتون از براقی بیفته و یه مقدار خیلی کم ترک داره خمیرتون که اصلا مهم نیست. ببینید من یه مقدار از این خمیر رو بر میدارم. خمیر رو بعد از اینکه ماساژ میدید دیگه به دست نمیچسبه. حدوداً 4-5 دقیقه من ماساژ دادم و به این مرحله رسید. شاید در ابتدا یه مقدار زمانی که خمیرتون داخل ظرف هست ترک خیلی کمی داره که اصلا مهم نیست، موقع وردن کشی این ترک ها باز میشه. من یه مقدار از خمیر رو بر میدارم، روی سطح نایلون که پهن کردم قرار میدم و با وردنه به صورت یک اندازه بازش میکنم. اگر باز کردن خمیر به صورت یک دست براتون کار مشکلیه، میتونید از 2 تا کتاب هم اندازه و هم قطر استفاده کنید. 2 طرف کارتون قرار بدید و وردنه کشی کنید تا به یک اندازه این خمیر شما باز بشه. بعد از اینکه خمیر رو باز کردید از کاتر شیرینی ناخودچی یا هر کاتری که دلخواه شما هست میتونید استفاده کنید. کاتر رو داخل آرد میزنید و بعد هم قالب میزنید. ببینید این کاتر من هست، داخل آرد زدم تا این خمیر شیرینی به کاتر من نچسبه. از نیم ساعت قبل شعله پخشکن رو روی حرارت قرار میدم تا خوب داغ بشه. کف تابم رو یک کاغذ روغنی پهن میکنم و بعد این شیرینی ها رو داخل تابه میچینم. روی اونها رو با پودر پسته یا خلال پسته یا یه مقدار زعفرون تزیین میکنم و درب مایتابه رو دم کنی میپیچم، میذارم روی مایتابه و مایتابه رو قرار میدم روی شعله پخش کن. بهتره که حتما از شعله پخش کن استفاده کنید تا حرارت یکسانی رو به ظرف شما برسونه.
حرارت باید ملایم رو به بالا باشه، ولی خیلی زیادش نکنید که زود بسوزه. حدوداً 20 دقیقه که گذشت میتونید چک کنید زیر شیرینی هاتون خیلی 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 کم باید طلایی بشه و بعد هم بوی شیرینی که بلند شد نشون دهنده پخت شیرینی هست و میتونید از روی حرارت برش دارید و اجازه بدید خوب که خنک شد بعد از داخل کاغذ جداش کنید. این شیرینی بعد از پخت ممکنه که به نظر شما بیاد که هنوز پخته نشده و یا خام هست، ولی اصلا نگران نباشید چون بعد از 20 دقیقه شیرینی کاملا پخته شده و فقط نیاز داره که سرد بشه و بعد آماده سرو هست. از اینکه تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید بی نهایت سپاسگزارم. اگر هر سوالی داشتید برای من کامنت بذارید زیر همین پست، حتما جواب میدم. تا یک آموزش دیگه با شما عزیزان خداحافظی میکنم.